سلام بچه‌ها. این ویدیوهای سه تیکه یا همون سه طبقه کلی توی اینستاگرام ترکونده. من امروز اینجام که ساخت این ویدیوها رو بهتون آموزش بدم تا با هم دیگه بازدید استوریا و ریلزامون رو ببریم بالا. اگه موافقی بزن که بریم. وارد برنامه اینشات میشم. از قسمت ویدیو جدید اولین ویدیومو که باید به صورت افقی باشه حتما وارد میکنم. از قسمت کنوس یا بوم سایزش رو روی سایز استوری یا همون 9:16 قرار میدم. و حالا از قسمت PIP دومین ویدیومون رو که اون هم باید به صورت افقی باشه وارد میکنم و از قسمتی که بهتون نشون میدم ضربه میزنم تا ویدیو من به صورت کامل روی صفحه قرار بگیره. حالا با دست میکشمش پایین و یکم زوم میکنم که کامل روی اون کادر جایگیر بشه. بچه همه ویدیوها بایستی از لحاظ افقی بودن و زمانی مثل هم باشن. حالا برای ویدیو سوم هم از قسمت PIP ویدیو سوم رو وارد میکنم. از بخشی که بهتون نشون میدم با دست روی ضربه میزنم تا به صورت کامل قرار بگیره و با دست میکشمش بالا تا یکم زوم میکنم که کامل جایگیر بشه. به همین راحتی یه ویدیو سه تیکه خوشگل با هم درست کردیم. بچه‌ها برای حمایت از من حتما لایک و کامنت و استاب فراموشتون نشه که من بتونم کلی براتون ویدیوهای خوشگل درست کنم. مرسی.